خب، خوش اومدین به این پادکست. قبل از اینکه وارد موضوع بشم، میدونی که پادکست از کجا میاد؟ که یکی از در واقع اختراعات اپل هست. حالا برین خودتون گوگل کنین دیگه. بگذاریم. تا حالا براتون پیش اومده که صبح که از خواب بیدار میشین یا یه جایی وسطای روز یه احساس کنین که خیلی سگ اخلاقین و انگار حوصله هیچ کیو ندارین و مثلا یه نفر یه حرف عادی هم بزنه دلتون میخواد یهو سرش داد بزنید و از این چیزا. البته اگه خانم هستین زیاد ممکنه اتفاقا براتون بیفته توی شرایط پیش پریودی و پس پریودی و در اون پریودی و از این داستانا، اما به صورت کلی دارم مثال میپرسم. برای همه پیش اومده، قطعا برای همه پیش اومده. و نکته بد این برای همه پیش اومدن میدونی چیه؟ اینه که وقتی از خودتون پرسین چرا من عصبانیم، چرا انگار حسود دوست دارم داد بزنم، از کوره در برم، هیچ جوابی هم برای این چرا ندارین. نمیدونین چرا. در واقع هیچی نشده، هیچ اتفاق خاصی هم نیفتاده، اما شما لبریزین از خشم و زودرنجی. اگه این حس براتون آشناست، که حتما هست، باید براتون بگم که این یکی از کلافه کننده ترین تجربه های انسانیه و اسمش هم میتونیم بذاریم خشم بیدلیل. امروز میخوام تو این پادکست درباره این مسئله صحبت کنم. پس میخوایم بدونیم که این خشم مرموز که دلیلش هم مشخص نیست چی هست و نمیدونیم چی هست، در واقع از کجا داره میاد و باش چه کار بکنیم. ببینید، یه نکته خیلی مهم هست، اینو براتون بگم که هیچ وقت مغز ما الکی چیزی رو تولید نمیکنه. هیچ حسی بی دلیل نیست. و اینم براتون بگم که من یه اعتقادات کوانتومی هم دارم و یه منظور دیگه هم از هیچ حسی بی دلیل نیستم همیشه میتونم داشته باشم. بگذاریم. پس هیچ حسی میتونه بی دلیل، هیچ حسی در واقع بی دلیل نیست، اما ممکنه که ما علتش رو ندونیم یا علتش اونقدر پنهان شده باشه، مخفی شده باشه که به چشمون نیاد. پس این خشم ناگهانی که داریم، خشم بی دلیلی که در واقع داریم، یه دلیلی حتما داره و این دلایل معمولا دلایل مشخصی هم هستن و خیلی راحت ما میتونیم حلشون کنیم. مهمترین هاش اینایی هست که براتون میگم. مقصر اول و مهمترین دلیل زودرنجی و خشم بدون دلیل ما یه چیز خیلی ساده است. خستگی هست و کمبود خواب. اینو مخصوصا برای کسایی میگم که کارشون جوری هست که کمبود خواب دارن و خستگی دارن. این مسئله رو اصلا دست کم نگیرین. خواب رو اصلا دست کم نگیرین. یه چیزی براتون بگم که ما اصلا، یعنی شما، من که نه، شما اصلا نمیدونین تو طی خواب چه بلاهایی سرتون میاد و چه اتفاقاتی میفته. من یک زمان تجربیاتی رو داشتم و یک متدی رو پیش میرفتم که بتونم از رویاهایی که قبل از خواب میبینم، قبل از اینکه وارد خواب بشم، تو اون چرت کوچولوی چند ثانیه‌ای یا نهایتا 30 ثانیه‌ای قبل از خواب مطلع بشم، بدونم چه اتفاقی میفته. و اگه این صحبت‌های من رو به عنوان یکی از مدارکی که نیاز هست، یعنی توجیه میکنه که من حتما باید توی تیمارستان بستری باشم، جای ارائه نمیکنین، براتون بگم که تجربه شخصی من از همون رویاهایی که قبل از ورود مرحله خواب میدیدم و شاید مدتش از لحاظ زمان 30 ثانیه بیشتر نبود، مجموعه این رویاها که به سرعت رد میشن توی مغز هر انسانی، واقعا تجربه وحشتناکی بود. یعنی قبل از اینکه وارد مرحله خواب بشین، شما سریعا تمام اتفاقاتی که در روز افتاده، یک سری اتفاقات انتزاعی که اصلا نیفتاده در آینده، در گذشته و در گذشته که میگم شاید مثلا کودکی، حتی یک خاطره در کودکی، تجسم خودتون به شکل حیوان، جن، اونس، شاید چیزای سکسی و خیلی چیزای دیگه رو میبینین و بعد وارد خواب میشین و توی همون خواب چه اتفاقاتی که میفته و الله اعلم، و چقدر خواب میبینین، چقدر بیدار میشین، چقدر غلط میزنین، چقدر بد خواب میشین و صبح که بیدار میشین شما هیچ کدوم از اینها رو یادتون نمیاد. تازه حالا این خوابیه که خوب بخوابین. اوکی، خیلی ها بد میخوابن.
خیلی ها فکر میکنن که اگه مثلا به جای اینکه 8 ساعت تو روز بخوابن 6 ساعت بخوابن خیلی زرنگی کردن، 2 ساعت وقت بیشتر خریدن و از این داستان ها. اما در واقع ما صبر و آرامش فردامون رو فروختیم با این کار. وقتی مغز خسته است، خوب نخوابیده یا کم خوابیده، مرکز هیجانات ما بیش از حدی که باید فعال میشه و اون قسمتی از مغز ما که مرکز منطق و کنترل هست ضعیف عمل میکنه. نتیجه چی میشه؟ به روایت من ادوات و ابزارهایی که با روح ما در ارتباط هستند بد عمل میکنن. یعنی به شکل دیگه بخوام براتون بگم، فیوزتون تو آمپرهای خیلی کوتاه‌تری میسوزه و این باعث میشه که زود از کوره در برین. پس وقتی که همچین احساسی بهتون دست داد، اولین سوالی که از خودتون میپرسین چی باشه؟ این باشه که دیشب چجور خوابیدم. خیلی مهم هست و مهمترین عامل همین هست. مقصر بعدی اینم ساده است، چیزی هست به اسم گرسنگی هستم. گرسنگی و قند خون پایین. وقتی که قند خونتون میفته، اولین اتفاقی که میفته بدنتون هورمون‌های استرس‌زا تولید میکنه، مثل کورتیزول، مثل آدرنالین. این کارو میکنه تا انرژی ذخیره شده رو آزاد کنه. این همون هورمونایی هستن که موقع جنگ یا گریز ترشح میشن، یعنی باعث میشن شما توان بدنی بیشتری پیدا کنید، درد رو کمتر احساس کنید، عقلتون کمتر کار کنه و میرین رو حالت خودکار، مغز مارمولکتون فعال میشه و از این داستان ها. و در واقع وقتی این فرمول ها ترشح میشن، مغز فکر میکنه که شما تو خطری و تو این شرایط طبیعیه که عصبی بشین. گاهی دلیل اون خشم شدید بدون دلیلی که احساس میکنین فقط یه چیز ساده است: صبحونه نخوردیم قربونت بشم، هم یه وعده غذای مهم رو حذف کردیم. سومین عاملی که باعث میتونه بشه که شما دچار خشم بشین که ندونین علتش چیه، یک جور فنجون رو تصور کنی که قطره قطره داره این فنجون پر میشه. اوکی؟ ما قطره قطره پر شدنش رو نمیبینیم، اما وقتی فنجون پر شد و اینقدر پر شد که لبریز شد، یه قطره کوچولوی دیگه توش بیاد کافیه که این فنجون لبریز بشه. پس اینو اگه بخوام معادل بگیرم با اون خشم بدون دلیلی که احساس میکنیم، مثل چکه چکه شدن استرس های کوچیکی هست که فنجون صبر ما رو لبالب میکنه. مثلا قسط وامون عقب افتاده، برق رفته بد وقتمون، یا یه وقتی بالاخره تو ترافیک گیر میکنیم، یه بحث کوچولو با همکار میکنیم، یه ماشینی بدون دلیل علیکی به ما بوق میزنه تا چراغ سبز میشه و از این چیزای کوچولو موچولو. هیچ کدومشون به تنهایی فاجعه بزرگی نیستن و ما رو عصبانی نمیکنن، اما همین قطرات کوچیک وقتی کم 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 جمع میشن، فنجون ما رو پر میکنن و حالا کافیه که یه نفر بپرسه اکسکیوز می، ساعت چنده؟ همین سوال بی دلیل و بی مقدمه میتونه باعث بشه که ما رو عصبانی کنه. پس یکی از دلایل میتونه این باشه، چیزای کوچولو کوچولو کوچولویی که کنار هم جمع میشن، رو هم تلمبار میشن و یه کوچولوی دیگه باعث میشه که صبر ما سرریز بشه. مورد بعد از این خزعبلات روانشناسی دیگه، احساسات سرکوب شده، یه نمیدونم شما در دوران کودکی و نمیدونم عقده های خود فروروخته فلان و از این داستانا، ولی خب اینم خب به هر حال صحت داره. چهارمین علتی که باعث میشه شما احساس خشم بکنید بدون اینکه دلیلش رو بدونین اینه که شما از چیز دیگه‌ای در واقع ناراحت هستین، اما توی اون موقعیت نمیتونین واکنشی نشون بدین و در نتیجه این خشم رو با سودش، این بدهی رو با سودش از یه نفر دیگه میگیرین. مثلا با رئیستون دعواتون میشه، عصبانی میشین از دستش، ولی بهش میگن قربان واقعا هرچی شما تناول ببخشید طلا چی میگن نمیدونم کلمه‌اش فرمودین، واقعا در گرانبها بود که از دهان مبارکتان بیرون آمد، اما در درون خودتون احساس خشم میکنین و این خشم یه جا باید خالی بشه. شما طلبکار میشین از یکی
و اون بدهیه رو با سودش دریافت خواهید کرد از یه نفر دیگه. اوکی؟ در واقع شما خشمتون رو جابجا میکنید و خشم جابجا شدهتون رو سر یه آدم اشتباهی بدبختی که یه وقت نامناسبی جلوتون ثبت شده، مثلا وقتی میرین خونه با همسرتون مواجه میشین، خالی میکنین. خب این 4 عامل عوامل اصلی هستن. اگه من بخوام انگلیسیشو براتون بگم میشه hungry, angry, lonely and tired. هم مخففش یعنی حروف اولشو بخوام براتون بگم میشه هالت. و این 4 کلمه یه تکنیکی رو ایجاد میکنن مجموعاً به نام تکنیک هالت. و چون انگلیسی زبان نیستین نمیدونم چه کار کنم که شما حفظش کنین، اما هالت خب بالاخره یه معنی خوبی داره توی انگلیسی و مخفف hungry, angry, lonely and tired هست. و وقتی که شما احساس عصبانیت کردین بدون دلیل، اولین کاری که میکنین یه لحظه استاپ بدین و از خودتون بپرسین که H هستین، A هستین، L هستین یا T هستین. من ترجمه فارسیشو براتون میگم. گرسنه این؟ عصبانی هستید؟ آیا از چی؟ تنهایین و احساس انزوا میکنین یا خسته و کم خواب هستین؟ در واقع این مخفف ها که ابتدای این کلمات هستن و HALT یا هالت گفته میشه، به طرز شگفت‌انگیزی 90% موارد جواب شما رو خواهند داد. پس اگه گرسنه این یه چیزی بخورید، اگه خسته این یه چرتی بزنین 5 دقیقه، حداقل چشاتون رو ببندین و از شب دیگه بخوابین لطفاً. و بقیه موارد هم به همچنین. و این 4 مورد احتمالاً مشکل شما رو حل میکنن. اما راه حل‌های دیگه هم وجود داره که ما بتونیم با این خشم مقابله کنیم یا حداقل باش رو در رو بشیم. یه راه حل دیگه اینه که کاراگاه بازی را بندازیم، نه تو گوشی بقیه و تو رفتارهای خصوصی بقیه ها، منظورم این نیست، تو رفتار خودتون. یعنی چی؟ یعنی یه دفترچه یادداشت کوچیک داشته باشین یا تو گوشتون یه نوت، یه نرم افزار متناسب چیزی نصب کنین. بعد هر وقت احساس عصبانیت کردید اینو بنویسید: ساعت چند بود، قبلش چی خوردم، کی پیشم بود، به چی داشتم فکر میکردم، و یه سری سوالات این شکل رو طراحی کنید، یه جدول بسازید و اینا رو پر کنید هر وقت که احساس عصبانیت کردید. بعد از یه هفته 2 هفته یک سری الگوها رو میبینید و بعد میفهمید که خیلی وقتا من این ساعت دارم عصبانی میشم ها، خیلی وقتا مثلا بعد از چک کردن اینستاگرام هم دارم عصبانی میشم، خیلی وقتا بعد از اینکه دارم به فلان شخص فکر میکنم عصبانی میشم، فلان حرف رو دارم مرور میکنم عصبانی میشم. پس شما یه الگو پیدا میکنین بعد از 1 هفته فقط انجام این کار یا نهایتا 2 هفته که میتونین متوجه بشین طبق این الگو که چرا این عصبانیت بدون دلیل به شما عارض شده و چه اتفاقاتی میفته و چه تشابهاتی وجود داره. خب پیدا کردن الگو در واقع نصف مسیر هست و خیلی کمک میکنه به شما که کمتر بکنید این موارد رو. راه حل بعد که ببخشید نمیدونم چرا اینقدر سرفهم گرفت امشب، میگم قطع کردم پادکست رو. خب راه حل بعد چیه؟ همونطور که تو این مطالب دیگه هم حتما دیدین و شنیدین، تنفس هست. واقعا تنفس خوب هست، یعنی کنترل و آگاهانه تنفس کردن خیلی کمک میکنه به کاهش سریع استرس شما. اما چه تنفسی؟ ببینید من خلاصش میکنم براتون. خب اون چیزی که مهم هست بازدم هست، یعنی شما دمتون رو شدید بده داخل، عمیق بده داخل، نمیدونم آروم بده داخل، هر جوری دوست داری بده داخل. اوکی. اما بازدم، بیرون دادن هوای شش رو خیلی آروم و آهسته انجام بدین، حداقل بذارین 7 ثانیه طول بکشه. اوکی. این کمک میکنه که سیستم عصبی پاراسمپاتیک شما فعال بشه و این مثل یه ترمز میمونه و آرومتون میکنه. خیالتون راحت. یه راه حل بعد که اینم باز چیز بدی نیست، تغییر فضا هست دیگه. اینا دیگه چیزایی هست که همه میدونیم. مثلا نشستی پاشو، ایستادی بشین، تو اتاقی برو بیرون، یه آبی به صورتت بزن، یه کار این شکلی کن که تمرکز به هم بخوره روی اون چیزی که دارین بهش فکر میکنین.
سه چهار تا چیز دیگه هم میگم که اینا رو هم حتما جای شنیدین، به خاطر این من سریع ازش رد میشم. یکیش اینه که قبل از اینکه فنجونتون پر بشه یه جوری خالی کنین، یه خروجی براش بزنین، ورزش کنین. ورزش واقعا خوبه. من خودم پیاده روی رو دوست دارم و بعد از 20 دقیقه نیم ساعت پیاده روی هر جور احساس منفی که داشته باشم تبدیلش میکنم به یه احساس مثبت. در واقع ورزش بهترین راه هست برای سوزوندن کورتیزول و آدرنالین اضافی که تو بدنتون همینجور برای خودتون دارین ترشح میکنین. اوکی؟ لازم نیست باشگاه بریم. من خودم شخصا پیاده روی میکنم، اگه بنده به عنوان الگو خودتون قبول دارین البته. و نوشتن هم خوبه. باز من شخصا از نوشتن خیلی خوشم میاد. متاسفانه شما به اینستا بنده دسترسی ندارین و نخواهید داشت. من مطالب قشنگی هم می‌نویسم و نوشتن کمک میکنه که استرستون پایین بیاد. حرف زدن هم خوبه. آقایون مخصوصا که زیاد دوست ندارین صحبت کنید، به دوستون سنگ بزنید، شروع کنید چرت و پرت گفتن. چرت و پرت گفتن خیلی خوبه برای بعضی وقتا، البته برای کاهش استرستون. و اینم چند تا راه حل به هر حال، هر کدومشو دوست داشتین انجام بدین. پس دفعه بعد که حس کردین بی دلیل عصبانی هستین، یادتون باشه که شما آدم بدی نیستین، شما دیوونه نشدین. البته راستش بخوایم به نظر من همه آدما هم بدن هم دیوونه‌ان، ولی خب حالا این هم میتونیم یه روایت داشته باشیم. اما در کل شما احتمالا فقط یه انسانی هستین که احتمالا کم خوابیده یا گرسنشه یا داره استرس زیادی حمل میکنه و این رو به عنوان یه آلارم در نظر بگیرین، کنترلش کنین و به عنوان یک راهنما ازش استفاده کنین. از خودتون مراقبت کنین، به بدنتون سوخت برسونین، به مغزتون استراحت بدین و most important به قلبتون اجازه حرف زدن بدین. خیلی ممنون که تا اینجا با من بودید. حالا نوبت شماست. اگه خوشتون اومد برام کامنت بذارین، بگین نظرتون چیه نسبت به این پادکست، نسبت به چیزایی که من میگم. خیلی خوشحال میشم چون این پادکست رو تو وقتای آزادم پر میکنم. یه نفرم هستم دیگه، میبینی که هیچ گرافیک و چیز خاصی هم نداریم، ولی من کامنت ها رو دوست دارم کسی کامنت بذاره و بخونمش. ممنون میشم این کارو بکنین. لایک هم بزنید. یه چیزی هم هست میگم اون زنگوله رو فشار بده. حقیقتش من یکی دو بار رفتم زنگوله رو نمیدونم جاش کجاست. اگه پیدا کردین بزنین زنگوله رو، نمیدونم چی کار میکنه. و بقیه موارد مراقب خودتون باشین. خدا اگه اعتقاد دارین البته نگهدار.